پرچم نشان ماست. سیمرغ نیکفال در آسمان ماست. تاریخ ما، حماسه ما، داستان ماست. بلکاویان درفش کهن آریان ماست. رغم عدو مقاومت جاویدان ماست. در عرش بخت جلوه رنگین کمان ماست. بالنده چون امید دل و آرمان ماست. فرهنگ ما اصالت و تاب و توان ماست. چون مصرع بلند سر برزده ز دفتر طبع روان ماست. رمزی که آن ز هرچی عزیز و مقدم است پرچم است. سه رنگ دارد آن، سرخ و سفید و سبز. مضمون رنگ رنگ به هر رنگ اندر است. در رنگ سرخ شعله خورشید خاور است. سرخی نان گندمی دست مادر است. رنگ سفید راه جوانان کشور است. پیغام صلح بال سفید کبوتر است. سبزش بهار سبز و امید است و باور است. فردای سبز این وطن سبز منظر است. چون کوه استوار بود پرچمی وطن. شاهنامه وقار بود پرچمی وطن. باغ معلقه که از رنگ سبز آب خورد نوبهار او. خندد شکوفه های سفید از کنار او. چون لعل سرخ جلوه کند لاله‌زار او. گلباغ پرچم است هر یک ستاره که در آن می رسد به چشم. بالای گل چو قطره زیبای شبنم است. باید چو قامتش عمر نگاه خودنگری ما بود بلند. چون نسل کوه هر نظری ما بود بلند. چون بازگوی عصر فری ما بود بلند. سری ما بود بلند. آن تاج بر سری بالای ملت است. انوار او تجسم فردای ملت است. وان پیچ و تاب موج ز دریای ملت است. یعنی خبر ز موج گوهرزای ملت است. هر نجم شهچراغ به شبهای ملت است. بالای اوی قامت زیبای ملت است. پاینده باد قامت سرو بهشت اوی. چون سرنوشت ماست کنون سرنوشت اوی. سیر قدش زی مرد شجاعت کند طلب. اوصاف او زی فرد فصاحت کند طلب. حسنش زی چشم درسی نزاکت کند طلب. مهرش درون سینه مساحت کند طلب. پایداریش زی شخص متانت کند طلب. آره همیشه عهد صداقت کند طلب. ما قد خود با پرچم خود پایه میکنیم. بر آفتاب برده و همسایه میکنیم. برخیز ای رفیق محکم به شاهبند جسارت کمر کنیم. تا پرچم وطن همه جا جلوگر کنیم. با فخر و با غرور در دیده ها سرور. بر قامت بلندش نظر کنیم. تا دور دست بخت و سعادت سفر کنیم. تاریخ خویش نامه بخت و ظفر کنیم. پرچم مرا همیشه تماشایت آرزوست. یک مصرع بلند چو بالایت آرزوست.